سلام، امیدوارم حالتون عالی باشه. به کانال من خیلی خوش اومدید. من معصومه هستم و توی کانالم آموزش عروسک سازی دارم. توی این ویدیو با همدیگه برش و دوخت این شنل زیبا رو یاد میگیریم. نحوه رسم الگوی این شنل رو داخل ویدیوی قبلی براتون گذاشتم که لینکش رو داخل دیسکریپشن براتون مینویسم. میتونید از اونجا استفاده کنید. اگر به این سبک ویدیوها علاقه‌مند هستید خوشحال میشم همراه من باشید و با لایک و کامنت به من انرژی بدید. الگوی جلو و پشت شنل و همچنین کلاه شنل رو یک بار روی لایه آستر و یک بار روی پارچه اصلی با نیم سانت زاپاس دوخت قیچی میکنیم. نیم سانت دور تا دور زاپاس دوخت قرار میدم و یک بار روی پارچه اصلی یک بار روی آستر قیچی میکنم. کلاه هم به همین ترتیب دور تا دور نیم سانت زاپاس دوخت در نظر میگیرم و یک بار روی آستر یک بار روی پارچه اصلی قیچی میکنم. برای دوخت دو تا قسمت جلو رو روی قسمت پشت به صورت رو به روی پارچه قرار میدیم و نیم سانت از قسمت پهلو دوخت میکنیم. قسمت آستر هم همینطور نیم سانت قسمت درز پهلو رو میدوزیم. بعد از دوخت درزها رو اتو میکنیم، هم درز رویه کار هم درز آستر. و برای کلاه قسمت آستر رو از قسمت هلال و قسمت رویه رو از قسمت هلال میدوزیم و برای اینکه به راحتی این هلال برگرده چند تا چرت به صورت 7-8 قسمت هلال با قیچی ایجاد میکنیم. به این صورت درز پهلوی شنل رو هم همین کار انجام میدیم. کلا قسمت هایی که هلال هستن چون پارچمون ضخیم این کار انجام میدیم تا اتوی تمیزی بخوره. برای اینکه بتونیم قسمت هلال رو کامل و راحت اتو کنیم یک تیکه پارچه رو تا میکنیم و زیر اون قسمت قرار میدیم و اتو میکنیم. قسمت آستر کلاه و رویه کلاه از درز وسط روی هم قرار میدیم و با نیم سانت زاپاس دوخت میدوزیم. برای اینکه به این شکل میبینید برای اینکه آستر کلاه برنگرده روی آستر یک دوخت نیش انجام میدیم تا بعد از کار آستر کلاه به بیرون برنگرده و کار تمیزی باشه. به این شکل میبینید یک دوخت نیش روی آستر انجام میدیم. به این صورت برای اینکه بتونیم برای کلاه بندینک به کار ببریم باید این قسمت رو با پرچ سوراخ بکنیم. ببینید من از پرچ حدوداً نیم سانت استفاده کردم که برای پرچ زدن به صفحه فلزی، به سنبه خورشیدی و همینطور سنبه احتیاج داریم و مشته و تخته کار. 2 سانت بالاتر از لبه کلاه علامت میزنیم و با سنبه سوراخ میکنیم. دو طرف کلاه این کار رو انجام میدیم. به کمک سنبه پارچه رو سوراخ میکنیم. برای اینکه سنبه من کوچیک بود مجبور شدم با نوک قیچی مقدار این سوراخ رو گشاد کنم تا پرچم به راحتی وارد پارچه بشه.
پایه پرچ رو از پارچه رد میکنیم و روی صفحه فلزی قرار میدیم و با سنبه خورشیدی پرچ رو به پارچه متصل میکنیم. به این شکل. بعد از این کار به فاصله 1 سانت از لبه کلاه یک دوخت میریم تا جایی برای رد کردن بند یا ربان ما باشه. برای اینکه دوختمون تمیز بشه بهترینه که سوزن‌ها رو به شکل افقی بزنیم تا دوخت تمیزی داشته باشیم. قسمت وسط شنل رو به این صورت پیدا می‌کنیم. وسط کلاه رو هم پیدا می‌کنیم و این دو قسمت رو روی هم قرار میدیم و کلاه رو به شنل وصل می‌کنیم. به این صورت که روی یه شنل به روی یه کلاه از قسمت وسط به وسط متصل میشه. به اندازه نیم سانت زاپاس دوخت برای قسمت جلوی شنل در نظر گرفته بودیم اون رو بیرون قرار میدیم و کلاه رو بعد از اون نیم سانت به شنل متصل میکنیم. 2 سمت رو هم همین کار رو انجام میدیم. وقتی که کلاه رو به شنل متصل میکنیم ممکنه یه مقدار کلاهمون اضافه داشته باشه. ما این اضافه رو در پشت یقه به صورت پیلی تا میکنیم تا یک فرم زیبایی به کلاه عروسکمون بده. ببینید این قسمت به شکل پیلی اضافه رو تا میکنیم و دوخت میزنیم. دقت کنین که پیلیتون به سمت بیرون باشه. سمت دیگه هم به همین شکل نیم سانت زاپاس داشتیم کنار میذاریم و کلاه رو به شنل وصل میکنیم. بعد از اون آستر رو روی کار قرار میدیم. ببینید آستر رو هم از سمت رو طوری که درس ها رو به روی هم باشن دور تا دور رو میدوزیم. یک مقدار از پایین شنل باز میذاریم که از اونجا شنل رو برگردونیم. قبل از برگردوندن دور یقه رو چرت میزنیم تا یقه به راحتی و زیبا برگرده. اضافه های گوشه ها رو میزنیم و دوخت شنلمون تا اینجا تمام میشه. شما میتونید لبه های شنل رو به جای اینکه زاویه داشته باشه هلال در نظر بگیرید. ببینید این زاویه ها هم قیچی میکنیم که کاملا گوشه ها تمیز بشه. به این صورت شنل ما آماده شد. آستر و روی مقدار با دستمون حالت میدیم و بعد اتو میکنیم طوری که آستر کاملا به داخل هدایت بشه. پشت درز رو هم که جام گذاشته بودیم برای برگردوندن با دوخت پستوز میدوزیم. برای بالای کلاه میتونید از ربان از نخ قیتون استفاده بکنید. من اینجا از ربان 2 میل استفاده کردم با سنجاق خیلی کوچیک. ربان رو از داخل پرچ رد میکنم تا از سمت دیگه در بیاد.
شما میتونید از نخ قیتون هم برای این کار استفاده بکنید. برای زیبایی کار و اینکه ربان به راحتی از این سوراخ در نیاد، من با مهره سر ربان رو گره میزنم. به این صورت شنل ما آماده شد. امیدوارم از این آموزش لذت برده باشین. میتونید شنلتون را با کمک گلدوزی، رباندوزی تزیین بکنید و شنل های خیلی زیبا برای عروسکاتون بدوزید. این الگو برای هر سایز عروسکی مناسبه. میتونید از این روش برای هر سایزی لباس بدوزید. ممنونم که همراه من بودید. خدا نگهدار.